همیشه پاک منظم خدا باز چپان هر چیز کسی مشتری دارید؟ مشتری هست؟ مشتری هست؟ بله مشتری هست؟ بله سید مشتری میشن مشکل خونه شما مشتری هستی؟ او ټول هغه صحت دی او دا هم کارت صحت دی چې ټول دی او ټول هغه صحت دی او دا هم کارت صحت دی چې ټول دی چیزی مشکل باشه انشالله ما در خدمتت دنبا و جگر است نه خب بسیار تنها دنبا و جگر است دیگه چیزی نیست تازه است نه تازه است کلش جور خواست خوب است کار ما گوسفند از رئیس گوسفند کیلو چنده 450 450 روپये به شما چند داد بیاد 450 روپये کیلو مشتری است کدام امی گوشت خریدی نه صحیح است فقط معلومات 450 روپये داد یخچالشان سعی کنی اصلا چه رقم است ای تو کشش کن ها تازه است باش صحیح است جگر است زبان تاش ماندیم دیگه روغن بنده است این شادران گوسفند است خودم همجا رفت خودم بازار آدر ساعت میدن ها نوش کنیم بگیریم بیاریم هر شش ماه کرسی نو می گوشت گوساله را کیلو چند میفروشه 430 روپये میگوید نه گوشت گوسفند چند میفروشه 450 روپये کدام مشکل چیزی خو نیست هیچ مشکلات نیست خامخا اگر مشکل چیزی باشه ما در خدمتتان هستیم ناحیه است مامورین ما هست کارمندای ما هر وقت در خدمتتان هستیم کدام مشکل باشه عاجل رابطه بگیریم ما خداوند سلامت باشه قربانتون یک دینار سلامت باش بخیر باش تانه بتی شما کدام قیمت ها که از طرف شهرواری و ناحیه به شما داده شده به اونمون قیمت شما خرید و فروشتان است کدام نرخنامه به شما داده شده نرخنامه را شما کجا بند شده قیمت کلچه چند است چند رقم کلچه را جور میکنی کلچه دو رقم داریم کی کیلو چند است که 180 داریم قیمت نرخنامه چند بود 180 180 است شما دستکشای تانه کجا کنید چیز دیگه که بوریتا ماشین هم راه میشه چرا از 2017 تا 2033 چی رقم تاریخ است تا 2033 تاریخی خودتان زدید 16 سال وقت داره یک آدم دیگه نمی چیه مسکو چیزا رو جور 23 11 15 صحیح چک کردم پورا بوده 161 توسط پیچ کله پارون مم چک 163
پول است نان و 161 163 جورایی نان داری؟ وزن زیاد است یا کم برو پیش بیار کمره نانش خورد است خو وزنش زیاد است 165 دیگه نرخنامه رو دهید تو جب نصب که این اینجا نصب کنیشه این اینجا باشه که مشتری ها ببینیشه شیر پیره است؟ یه چاکلیت وطنی است یا خارجی؟ یا وطنی است خود باید دیگه این نرخنامه تان کاست اونجا نصب نکنیشه این اینجا نصبش کنی که مردم ببینیشه مشتری ها میایه که ببینیشه قیمت مناسب شما خرید و فروش تان بکنید صحیح دیگه کدام مشکل خو نیست از طرف ناحیه از طرف دیگه از طرف دیگه کسا هیچ مشکل نیست دا ټول درجه اول چې رسې پستا او بادام د ټول لري ګوره اصل هر څه بچي اول درجه ده این درجه اول که است پستا و بادام این چیزا در سرش مواد میشه پورا باشه چون خب مطابق نرخنامه شهروالی که 80 درصد است کدام نرخنامه که از طرف شهرواری داده باشه به اون خرید و فروش بکنید صحیح ها اینجا معلوم نمیشه با مشتری ها یک 4 ماه وقت داره تا 2024 است وقت داره وقت داره رسه بدار نه براغله سامان نه راوړي دا 2023 پورې ده نه صحیح یا 24 است یا 2024 است این یا تاریخش تا 24 دکاندار چی شد؟ او بچه ای چی هست؟ قیماق چی است؟ سفیده است سفیده تخم پودر شیر است سفید تخم است مکس میشه با دو بازکدار دیگه گت میشه خب بسیار خوب دیگه خب کارخانه تان خوب منظم است کاشیکاری و هر چیز داره منظم است رنگ روغنش هم یه چیز منظم کنی خامخا کدام قیمت از طرف شهرواری به شما داده باشه به اونمو قیمت شما خرید و فروش تانه بکنید حالا ما نفرای تانه دیدیم ما گفتیم که کلاه در سرشان نیست یا داره کلاه داره کلشان کلاه کارایتان منظم است خداوند توفیق بده تا سلامت باش اینجا شما چوب کار میکنید کاشیکاری هر چیزش خوب منظم است یا ده بالا فیلترش چرا؟ بالا رفته این من خدا بنزم منزل کرده مقصد دودش بالا نبرد اگر نه فلتر از طرف نایه آمده بودن ما رئیس خپل چک کړ فلتر یې جوړ دی با رئیس لوګي نه لري او لوګي بخښنه لري بنزم منزل ته وتلی بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله شما امروز مشاهده میکنید خودتان که ما به سطح ناحیه دهم رئیس صاحب ناحیه دهم و وکلای گذر و مامورین ناحیه دهم امروز عملا شما مشاهده کردید که ما قصابی ها را کلچه پزی ها را و سوپرمارکت ها را هم نرخایشون را چک کنترل کردیم و هم تاریخ هایی که اینا چیزی که خرید و فروش میکردن موادی که به خاطر هید و اینا مردم خریداری میکنن ما شما مشاهده کردید عملا که ما همش چک کردیم که الحمدلله در سطح ناحیه ما هیچ مشکلات نداشتیم و تشکری خاص میکنیم از رئیس صاحب ناحیه ما که تقریبا 10 روز 20 روز میشه که هر روزه با سطح ناحیه ما کنترل داریم چک میکنیم و الحمدلله فعلا ما هیچ مشکل در سطح ناحیه خود در حساب نرخ که ما را شهروالی همون نرخنامه که برای ریاست ناحیه دهم ما روان کردن ما کنترل کردیم هیچ کسی از او بالاتر به فروش چیزی را نرساندن بخیر و سلامت باشین سی که برادر شما کوشش کنین که این سی که این کلچایتان این در چیز ماندین بسیار کار نیک کردین که موش گپام نمیزنه این یار این پلاستیک کردین و باقی مانده از اینا هم کلش یعنی کلش پلاستیک است و بعضی هایش تو سرش لوچ نباشه اینا هم باید داخل پلاستیک باشین که خدای نخواسته کدام چیزی در سر از یار نگرده یا کدام چیزی نشه یعنی میاره بدر حتما در کارخانه‌تان متوجه حفظ صحی حتما باشین که خدای نخواسته کدام مشکل خاص براتون پیش نشه. بسم الله الرحمن الرحیم. حاجی عبدالله محمدی هستم، رئیس اتحادیه کلچه پزان شهر کابل. به سلسله ادامه کنترل شهروالی کابل که از 22 ناحیه در تمام کلچه پزیا کنترل ها شروع هستند
ما تشکری خاص از شاروالی کابل میکنیم که همیشه وقت ما اگر وکیل هستیم همکار شاروالی هستیم. تمام پروسه جرای شاروالی را ما در تمام کارخانه های خود برش تشریح میتیم که از نظافت جز ایمان شما باید نظافت در کارخانه ها مراعات بکنین و در ضمن از او از لباس گرفته تا کلا تا پیشگیرک تا چیزی که مطابق چکلیست شاروالی است ما برای اینا تشریح میتیم. و بازم ما در 22 نایه با رئیس صاحب با مدیر تنظیم مارکت های نایه و مدیر صحت محیطی نوای محترم ما از تمام کارخانه ها چی کنترل میکنیم که امروز از سایه نایه 10 که جناب رئیس صاحبم بودن و دیگر تیمشان بودن که از بعض کارخانه دیدن کردن. ما از اینا تشکری میکنیم. شما میبینیم که در عمل در کارخانه ها بسیار تغییرات زیاد آمده، خصوصا خودتان از چیمدیت خود دیدین که کارخانه بسیار تغییرات زیاد آمده. این پیام ما برای کارخانه دارا بود، ولی پیام ما برای هموطنای ما همی است که کارخانه ها انشالله یک تغییرات خاص آمده. کلچه اکثرتش با کیفیت شده و کارخانه هم تقریبا با نرم استاندارد که صحت محیطی شاروالی میگه به معیار اگر 100% نیست انشالله 80% در معیاری برابر شده. دیگه با خیال راحت کلچه از دکان ها خریداری بکنین. انشالله هیچ گونه تخلفی فعلا در کارخانه ها وجود نداره. اگر باز تخلف های جزئی است برای ما با تیم نوایی محترم و با تیم مرکزی شاروالی کابل از با چی کنترل میشه و بازرسی میشه.